السلام علیکم گلغمچه نازنین. السلام. میمونیم با همین راه گذره؟ راه گذر. رزق خود را بگیر و بگذر. رحمت. من برای تو سرود آماده کردم. شما سرود خونده میتونه؟ نازنین در باران تر شد. نازنین بود. سرود خونی یاد میگیرین شما؟ اگر مرا دوست بداری یک آهنگ از افغانستان پنشری میخونم. پنشیری؟ من برای تو جان میتیم. از ژاپنیا میخونم، از خیتای، از هندوستان، از کجای خواهی میخونم. صدیق دوستم. خوش آمده صدیق جان. دوست آن باشد که گیرد دست دوست در پریشان حالی و درماندگی. نفهمیدم جمشید جان. میدونی چی؟ من در همین پایان دیگه یک دختره که دوست میدارم. راستی گپ میدونی دیروز چی میگه؟ اگر تو مرا دوست داری یک سرود پنشری، یک آهنگ پنشری خون. چطور؟ من حوزه همه جا فنگرمه. شما سرود میخونید، شما این طرفی تپه، من بالای تپه و اون طرفی تپه. شما باشید میخونید، من باشم میشد شامی وس رفتی. چشمک کمان ابرو کمر بسته بجان من نمیگردد به پیش تو باسانی زبان من نمیگردد به پیش تو باسانی زبان من بوسم خار راحت را نگار نو جوان من بوسم خار راحت را نگار نو جوان من نمیگردد به پیش تو باسانی زبان من رقصان بسوی باغ علا سر روان من بیا رقصان بسوی باغ علا سر روان من نمیگردد به پیش تو باسانی زبان من نمیگردد به پیش تو باسانی زبان من سیاه چشمک کمان ابرو کمر بسته بجان من نمیگردد به پیش تو باسانی زبان من نمیگردد به پیش تو باسانی زبان من من از بیگانگان هرگز ننالم. به من هر چی کرد آن آشنا کرد. آشنا؟ صدیق جان